ریچه از اینا خراب شده قاری صاحب ریچه سعی کنیم با کجاه پیازا رو خیلی نه اندازنه مطلب چی ده تو بشیشتی خاکا تو همگی برا بزو من پیاز بالای او رو بنداز پایین دستا کن ای بچه تازی پیاز خیلی ریختیم کی ره؟ نه دی بره او یاد نداره عدلی بره زن نه زن بچه زیر نیاجی صاحب نمیره سانی تا یک بیل تازه ده ایجی صاحب آدمان لالا جلای مرد کور خونه میگیره بچه ریجه را تکون دیم اول